رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. آخه بابا جان، من به چه زبونی باید بگم که آمادگی ازدواج ندارم، اونم با کسی که این همه سال برام به مانند یه برادر بوده. آخه شما چرا انقدر خودخواه و یه دنده هستید؟ مگه برای یه ازدواج موفق نظر دختر شرط نیست؟ اون وقت شما با وجود اینکه میدونین جوابم منفیه بازم با اون قرار بله برون گذاشتید. من برای آیندم هزاران نقشه دارم. هرگز دوست ندارم که به مانند دخترای دیگه شهرمون مجبور به ازدواج تحمیلی بشم. تا آخر عمر به پای شوهر و فرزندان بسازم و بسوزم. دوست دارم برای خودم درس بخونم و کسی بشم. سرانجام روزی رهسپار دانشگاه بشم. پدرم پک عمیقی به قلیونش زد و گفت این مزخرفات رو تو همون مدرسه یادت دادن. میدونی مقصر من بودم که گذاشتم بری مدرسه و همین چند تا کلاس رو درس بخونی. اگه همون موقع قلم پاتو شکسته بودم الان اینجوری برای من زنجبوره نمی‌کردی. حرفای بیهوده که آب در آون کوبیدنه و هرگز راه به جایی نخواهد برد نمیزدی. ببین دختر، خوب گوشاتو باز کن. تو چه بخوای چه نخوای باید با پرویز ازدواج کنی. این جوون پسر خالته و من بیشتر از چشمام بهش اعتماد دارم و یقین دارم که برای تو هیچگاه هیچکس بهتر از اون پیدا نمیشه. باید خدا رو شکر کنی که با این همه ثروت انقدر مردونگی داره که برای ازدواج با تو پا پیش گذاشته، وگرنه برای همیشه باید ور دل ننت میموندی. جمله‌های آخر پدر حسابی حالمو خراب کرد، مخصوصا اونجایی که برای تحقیر کردن من پس از اینکه حرفاش تموم شد خنده بسیار تمسخرآمیزی به چهرش نقش بست. بنابراین علیرغم اشاره چشم و ابروی مادر که میخواست منو ساکت نگه داره نتونستم سخنان زهراگین پدر رو تحمل کنم و گفتم هر کس خودش باید برای آینده زندگیش تصمیم بگیره و هیچگاه ثروت نمیتونه ملاک برتری انسانها نسبت به دیگران باشه. هنوز حرفام تموم نشده بود که سیلی محکم پدر به صورتم نشست. به ناگاه طعم شور خون رو در دهنم احساس کردم و مادر با حول و ولا به سمتم اومد. در حالی که منو کشون به سمت اتاق دیگه ای میبرد گفت این همه چشم سفید نباش دختر، با پدرت کلکل نکن. مطمئن باش هیچ پدر و مادری بد بچه‌شونو نمیخوان. خواهر بزرگم به سمت من اومد و با دستمال خون گوشه لبمو پاک کرد و به مامانم گفت آره واقعا هیچ پدر و مادری بد بچه‌شونو نمیخواد. همونجوری که هیچگاه بد منو نمیخواستید که مجبورم کردید با یه آدم مفنگی و معتاد ازدواج کنم تا آقا به جرم حمل مواد بیفته زندان و منم به اجبار طلاق بگیرم و با 2 بچه دست از پا دراز سر برگردم خونه پدرم و هر خفت و خاری که به جون و دل خریده باشم هر خفت و خاری و به جون دل بخرم و تحمل کنم. مادر که در خودخواهی دست کمی از پدر نداشت با تندی در جواب خواهرم گفت تو دیگه بس کن، اگه بابات حرفاتو بشنوه سیاه و کبودت میکنه. بعدش هم تو خودت ارزه نداشتی که شوهرتو از اون وضع نجات بدی و کار کنی و دیگه از مواد استفاده نکنه. حالا هم خدا رو شکر کن که بابات خرج خودت و بچه‌هاتو میده، وگرنه مجبور بودی یا بری گدایی یا با پیرمردای بزرگتر از پدرت ازدواج کنی. مادرم اینا رو گفت و رفت. خواهرم سرمو روی شونش گذاشت و گفت نترس، کار به همونجا هم میرسه. امروز فرداست که بابا مجبورم کنه با یکی از همون پیرمردای علیل و زن مرده ازدواج کنه. بغض سنگینی گلومو فشار میداد. خودمو تو آغوش خواهرم انداختم و زار زار گریه میکردم. سرانجام به اجبار و با دنیایی از غم و اندوه عقد پرویز در اومدم. اما هنوز 1 ماه از نامزدیمون نگذشته بود که بر اثر سانحه دلخراش رانندگی فوت کرد و برای همیشه من رو در خزون نامهربون روزگار تنها گذاشت. مرگ پرویز تازه آغاز بدبختیام بود. همه اهل فامیل حتی اعضای خانواده‌ام تنها قدم شوم من و علت مرگ اون میدونستن. شاید باورتون نشه اما روز خاکسپاری پرویز انقدر از پدر و مادر خودم و خانواده پرویز کتک خوردم که از حال رفتم.
اونا میگفتن که چون من با نارضایتی پای سفره عقد نشستم و پرویز و نفرین کردم، همچین سرنوشتی برام رقم خورده و پرویز فوت شده. بعد از مرگش به تمام روزگارم یه رنگ سیاه زد و اطرافیانم هیچگاه نمیذاشتن که آب خوش از گلوم پایین بره. حق نداشتم پامو یه قدم از خونه بیرون بذارم. اگه تلفن خونه زنگ میزد و من جواب میدادم، پدر و برادرام قشقرقی به پا میکردن که اون سرش ناپیدا. با نیش و کنایه به من میگفتن لابد به یکی چراغ سبز نشون داده، منتظر تماسشه. اگه روسری یا پیرنی به غیر از رنگ مشکی میپوشیدم، بدترین تهمت‌ها از سمت مادرم به سمتم سرازیر میشد. میگفت تو سرخوری، همین که عروس خانواده خواهرم شدی با قدم نحستون بدبختو فرستادی سینه کش قبرستون. حالا هم از خوشحالی لباسای رنگی میپوشی. آره، این وضع و حال ناگوار من توی خونه بود. حرفا و حدیثا و شایعاتی که سر زبون مردم شهرمون و دوستا و فامیل و آشنا افتاده بود، همیشه ایام رو برای من سخت میکرد. یه سال از فوت پرویز میگذشت و من همچنان همه این رفتارها رو در بستر صبر یکی پس از دیگری به امید بهتر شدن اوضاع تحمل میکردم. اما وقتی دیدم هر چی میگذره وضع بدتر از گذشته میشه، دیگه طاقت نیاوردم. در حالی که فقط 18 بهار از زندگی خودم رو به تاراج پاییز سپرده بودم، بزرگترین اشتباه زندگیمو مرتکب شدم و از خونه فرار کردم. مقصدم تهران بود. سالها پیش یکی دو بار به همراه خانواده‌ام برای دیدن اقواممون به تهران رفته بودیم و من همیشه دلم میخواست که میتونستم توی چنین شهر بزرگی که آدم توی اون مثل یه قطره توی دریاست زندگی کنم. من اونقدر خام و خاموش خیال بودم که تصور میکردم به محض ورودم به تهران میتونم کاری برای خودم پیدا کنم، شروع به درس خوندن بکنم و کلی خوشبخت بشم. اما غافل بودم. حاضر بودم شرط ببندم که از خونه فرار کردم و یه دختر نجیب شهرستانی و از گیر دادنهای پدر و مادرش به سطوح اومدم. عطای زندگی توی خونه رو به لغاش بخشیده بودم و زده بودم به شاک. حدسم درسته. در حالی که داشتم دستامو توی دستشویی میشستم، از توی آینه نگاهی به پشت سرم انداختم و فهمیدم که یه زن میان سال که سرگرم آرایش کردن خودش بود داشت این حرفها رو خطاب به من میزد. خیلی ترسیده بودم و لرزه بر اندامم افتاده بود که ناگهان اون زن خنده بلندی سر داد و گفت از چی میترسی دختر جون؟ من که هیولا نیستم. فقط خواستم بهت بگم که حواستو باید جمع بکنی و مراقب باشی. هوا دیگه کم کم داره تاریک میشه. جایی داری بری؟ من که مونده بودم شبو باید تو کجا به سر کنم، چاره‌ای جز پناه بردم به اون زن میان سال که بعدها خودش رو سیمین معرفی کرد نداشتم. شبو تو خونه سیمین موندم. سیمین میگفت که چند سالی از همسرش جدا شده و به تنهایی کار کرده و امورات زندگی خودش رو اداره میکنه. به من پیشنهاد داد که در صورت تمایل میتونم باهاش همکار بشم و کار کنم. منم چشم بسته پیشنهاد سیمین رو پذیرفتم و باهاش مشغول به کار شدم. در ابتدا چندان در چند و چون روند کارمون قرار نداشتم و تنها میدونستم که سیمین نماینده و امانتدار یه شرکت تجاریه، شرکتی که کارش ارسال بسته ها به دست صاحبانشون بود. سیمین میگفت که چون این بسته ها بسیار اهمیت دارن و از ارزش بالایی برخوردارن، همیشه ایام باید در حفظ و نگهداری اونها کوشا باشم و به دلیل رقابت شدید در عرصه تولیدات تجاری دیگران رو در جریان اون کارمون قرار ندم. من از حقیقت و باطن کاری که انجام میدادم با خبر نبودم. بعد از مدتی با باز کردن یکی از اون بسته ها فهمیدم که محتوای بسته ها چیزی نیست جز مواد مخدر. من ناباورانه در باطلاق قاچاق فرو رفته بودم. هنگامی که به دلیل انجام این کار به سیمین اعتراض کردم، با تندی به من گفت باید خیلی هم خدا رو شکرگزار باشی که دستتو گرفتم و با دادن کار و سرپناه به تو این شهر غریب کمک کردم. وگرنه الان معلوم نبود که باید تو کدوم گوشه شهر پرسه میزدی و دست گدایی به سمت چه کسی دراز میکردی. من که فهمیده بودم ناخواسته نه راه پس دارم نه راه پیش، ناجوان مردانه صید اعمال پلید سیمین رو بر خودم پذیرفتم و هیچ راه بازگشتی برای رفتن به سمت خانواده‌ام نداشتم و به ناچار همچنان به همکاری با سیمین ادامه دادم. با گذشت ایام روز به روز افسرده تر از گذشته می شدم تا اینکه بازم به پیشنهاد سیمین و به قول اون برای رهایی از غم و غصه ناپایان زندگی شروع به مصرف شیشه کردم و پس از اون هم با یکی از دوستان صمیمی سیمین به نام فریبرز به بهانه ازدواج دوست شدم و دیگه بیشتر اوقات خودم رو با اون میگذروندم تا اینکه فهمیدم فریبرز
با دخترای دیگه‌ای هم مثل من ارتباط داشته و منو بازیچه هوسای شوم خودش کرده و هیچگاه هم قصد ازدواج با منو نداشته و تمام وعده‌هاشم دروغی بیش نیست. برای همیشه به رابطه خودم با اون پایان دادم. فریبرز چند باری از من خواست که مثل گذشته باشه ارتباط داشته باشم ولی من نپذیرفتم. تا اینکه ناباورانه فهمیدم فیلم ارتباطم با فریبرز توی سطح مجازی پخش شده. با وجودی سراسر از خشم و انتقام به سراغ فریبرز رفتم و هزاران فوش و ناسزا رو روونش کردم که حقش بود، ولی فریبرز راست یا دروغ قسم میخورد که کار من نیست. به احتمال زیاد یکی از دوستاش به دلیل تقسیم ناعادلانه پول فروش حاصل از مواد مخدر ازش کینه به دل گرفته و یه همچین کاری کرده. از اون انکار و از من اصرار. خلاصه که کار خودش بود یا نبود، بر اثر اصابت مشت سهمگین فریبرز روی سرم دیگه چیزی نفهمیدم و بیهوش شدم. وقتی که پس از ساعاتی به هوش اومدم فهمیدم که دیگه از فریبرز خبری نیست. دیوانه‌وار به سمت خونه سیمین رفتم ولی سیمینم تو اون خونه نبود و گوشی همراهش رو هم پاسخ نمیداد. من چند روزی همچنان از سیمین و فریبرز بیخبر بودم تا اینکه روزی غافلگیرانه توسط پلیس شناسایی و دستگیر شدم. اون موقع فهمیدم که محمود، یکی از برادرانم که از مدت‌ها پیش به خونه من تشنه بود و در جستجوی من بود، با پخش شدن فیلم مستهجن ارتباط نامشروع من و فریبرز در فضای مجازی تونسته بود با جستجوی بیوقفه و تلاش‌های بسیار مخفیگاه سیمین رو پیدا بکنه و با تهدید اون آدرس سکونت فریبرز رو هم گرفته و به سراغش رفته و در یک درگیری وحشتناک فریبرز رو با ضربات بیرحمانه چاقو به قتل رسونده. چیزی نگذشت که سیمین هم قصد خروج غیرقانونی از کشور رو داشت و لب مرز شناسایی و دستگیر شد و برادرم محمود هم پس از دستگیری به جرم قتل و عدم رضایت خانواده فریبرز قصاص شد. من بخت برگشتم هنوز به دلیل حمل و فروش مواد مخدر در زندان مدت محکومیت خودم رو میگذروندم و همچنان در حسرت درک نامطلوب والدینم که دیگه هر دو مدت هاست که چهره در نقاب خاک گشودن و مردن نسبت به سرنوشت فرزندان خودم سوخته و بر آرزوهای برباد رفته خودم گریه می کردم. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوع مثل همیشه بمونید و همراه باشید.